गवाह से यार तू मेरे इश्क दा निकले आ बेवफा तू अखा किसे होर नाल लाइया सदा मैं मने तू मेरा ते मैं तेरे यार हुन दस मैं किवे वंडा अपनी जिंद जानिया। الو پسر عزیزم جاوید وسیم تصادف کرده. عروستون که به هوش اومده ولی پسرتون در اثر داروها هنوزم بیهوشه. عروس؟ ببخشید آقای دکتر، احتمالاً دارین اشتباه میکنین. آره چون ما عروس نداریم، پسرمون هنوز ازدواج نکرده. وسیم جاوید مگه پسر شما نیست؟ آره اسمش که همینه آره. وسیم جاوید خودش اطلاعاتشو به همون داده که ایشل همسر ایشونه. شاید پسرتون بدون اطلاع شما ازدواج کرده باشه. اون دختره نحس کجاست؟ من نمیذارم اون پسرمو ازم بگیره. جاوید لطفاً ما تو بیمارستانیم، اینجا نمایش به پا نکن. وقتی مامان منو قبول کرده پس ایشون چه اعتراضی داره؟ ممکنه که اون از من عصبانی باشه، چون وقتی این تصمیم بزرگو گرفتم باشون مشورت نکردم. پس وسیم تو میتونی بهشون بگی که ما مجبور شدیم ازدواج کنیم. اگه خانواده من نمیخواست منو به یکی دیگه بده، خب ما فرصت داشتیم و این کار انجام نمیدادیم. تو نگران نباش، زمان همه چی رو خود به خود درست میکنه. بابا هم به مرور زمان عادت میکنه. تو از مامان هیچ شکایتی نداری نه؟ میدونی که اون خیلی روشن فکره. ولی من هیچ وقت ایشونو تو خونه ندیدم و بابا همیشه تو خونه هست. میخوام از پیش چشم اون دور شم. راستش بابا همه کار و بارو به من سپرده. دیگه میخواد تو این سن و سال از زندگی لذت ببره. با اینکه بهش گفتم بعضی وقتا به شرکت یه سری بزنه، اما اون هیچ وقت. تو اینجا نشستی؟ 2 روزه که عصبانیت تموم نشده، هیچ فایده ای هم نداره. مثل من دلتو بزرگ کن، ایشلو قبول کن، بالاخره اون انتخاب پسرمونه. تو اونو قبول کردی نه من. اون هم برای پسرم باید شگونه، هم برای این خونه. لطفاً تلاش کن که بفهمی جاوید، ما که در هر صورت میخواستیم که وسیم ازدواج کنه. مگه نمیخواستیم؟ خب خدا رو شکر که اون با یه دختر تحصیل کرده و خوشگل ازدواج کرده. اون انتخاب وسیمه نه انتخاب من دختر جمالو برای این خونه انتخاب کردم. عروس این خونه بودن لیاقت اون دختر. همسر وسیم باید به انتخاب خودش باشه، نه به انتخاب تو یا من. ولی اصل و نسب و خانواده هم مهمه مگه نه؟ اون دختری که از خونه فرار کرده و ازدواج کنه میتونه هر کسی رو فریب بده. همچین دختری رو به عنوان عروس قبول کنم؟ جاوید با این لشبازی بی دلیلت پسرمون از دستمون میره ها. من همین یه پسر رو دارم، نمیخوام که اون ما رو ول کنه و بره. تو باهاش حرف زدی؟ اون میدونه که به خاطر ازدواجش چقدر عصبانیم؟ آره، و اون به هیچ وجه نمیخواد و حاضر نیست که از ایشل دست برداره و ولش کنه. 5 ساله که اونا همدیگر رو دوست دارن و حالا از ازدواجشون حتی 10 روز هم نگذشته. تو این مدت کم حالا هوای همسرش دوسترش و حتی حرف درست رو از آدم نمیتونه بفهمه. با همه اینا اون دختر رو به عنوان عروس قبول ندارم. بهش بگو
که با احترام از این خونه بره بیرون. این نگرانی داره منو میخوره که فردا وقتی تو شرکتن من چی کار کنم. ایشل لطفاً از این حرفا نزن. بابا خیلی صمیمی و مهربونه. یه چند روزی عصبانی هست ولی بعدش عصبانیتش از بین میره و همه چی عادی میشه. بعدن میفهمی که بهتر از اون نیست. حالا برو حاضر شو، بابا گفته واسه شام منتظره. پس الان ممکنه منتظرمون باشه. کمک! چی شده؟ چی شده؟ ها؟ اون چی شده؟ اون مارمولک. والا زنای امروزی از مارمولک بیشتر از شوهرشون میترسن. دورش میکنم. سلام بابا. شما هنوز شروع نکردین؟ پسرم من منتظر تو بودم. بشین. بسم الله بگو. مامان هنوز نیومده؟ نه. اون امشب تو انجمنش انتخابات داشت و شامشو همونجا خورده. شاید واسه همینه که اینقدر سالمه. به شما هم میگم خودتون رو مشغول کنین. ظرف یه ماه شما هم لاغر میشین. تو یه نفر از همسن و سالای منو نشون بده که مثل من خوشندام باشه. اینو که درست میگین. مثل بابای من جذاب و خوشتیپ هیچ وقت پیدا نمیشه. سلام علیکم بابا. من اومدم اینجا شام بخورم، نه اینکه اعصابمو خورد کنم. بابا لطفاً. چرا به خاطر اشتباه من ایشل رو تنبیه میکنیم؟ اون انتخاب منه. باشه، تنبیهش نمی کنم. پس اگه تو به فکر خوشحالی منی و رضایت من برات مهمه، همین الان این دختر رو طلاقش بده. ازدواج تو با رضایت من انجام میشه. بابا چتون شده؟ موضوع به این بزرگی و جلو روش گفتین؟ معلوم نیست چقدر ناراحت شده. و من که ناراحت شدم اصلا برات مهم نیست. اونی برات مهمه که تازه چند روزه اومده توی زندگیت و نیازی نیست که منو با اون رو در رو کنی. من بمیرم هم این دختر رو قبول نمی کنم. به مادرت گفتم، تو هم بشنو، من نمیذارم که این دختر توی این خونه زندگی کنه، به هیچ وجه. بابا خواهش میکنم گوش کنین. من بدون تو میمیرم وسی. توی زندگی من زن دومی نمیاد ایشل. حتی اگه بابام از خونه بیرونم کنه. اما چرا بابا با همون این کارو میکنه؟ من میخوام با احترام زندگی کنم. تو این خونه با احترام زندگی میکنی. چرا الکی خودتو ناراحت میکنی ایشل؟ من کنارتم. پسی من همه چی رو ول کردم. من راه دیگه این ندارم. اگه دوباره برگردم داداشم درجا منو میکشه. من بیشتر از زندگیم عشق تو برام با ارزشه. من در هر صورتی میخوام توی خونه کنار تو باشم. به هم اعتماد کن ایشل. حالا که عاشق شدیم نمیذاریم این عشقو ازمون بگیرن. این عشق به چه امتحانی تبدیل شده؟ حالا که عشقو به دست آوردی باید در برابر همه چی ازش محافظت کنی. من که گفتم میخوام همیشه کنار تو بمونم تو این خونه. برای من راه دومی وجود نداره. تو از اینجا هیچ جایی نمیری. به هم اعتماد کن.
این طرز آرایش کردن و به خودت رسیدن چه فایده ای داره؟ یه چیزی رو یادت باشه، من نمیذارم تو خیلی تو زندگی وسیم بمونی. واسه همین بهتره که این خونه رو ول کنی و از اینجا بری بدون آبروریزی. ببین مشکل اینجاست که مادر شوهرت که تو رو قبول کرده هیچ وقت اینجا نیستش، اما پدر شوهرت که دوستت نداره همش توی خونه است. وسیم منو خیلی دوست داره. من میتونم شرایطشو درک کنم، اون به خاطر من نمیتونه تو روی باباش وایسه. لطفا شرایط منو درک کن. من فقط همینجا رو دارم. اگه این خونه و وسیمم از دست بره من دیگه جایی ندارم. باید مستقیم برم قبرستون. یادت نره محبت و توجه میتونه سنگم آب کنه. باید تلاش کنی دل پدر شوهرتو به دست بیاری. تو همیشه مراقبش باش. اگرم حرفی زد تو ساکت باش و حرفشو گوش کن. یه روز بالاخره از این کارش پشیمون میشه. اون حتی نمیخواد منو ببینه. دل به دست آوردن آسون نیست، اما محبت جادو میکنه. کافیه به حرفم گوش کنی و خودت ببینی. باور کن همه چی درست میشه. دارم راست میگم. تو شرایط منو درک نمی کنی. بابا با وسیم خیلی خوبه، اما ببین اون هر جوری که هست تو یه سلاح پرقدرت داری که اونم محبته. ایشل من دلم روشنه. تو خیلی زود میتونی دل پدر شوهرتو به دست بیاری. مطمئنم درست میشه. به هر حال ولش کن، بریم داخل. بریم. گوش کنی شل، بابا یه کمی کسالت داره. اگه کاری نداری براش یه لیوان شیر گرم ببر. راستش مامان خونه نیست و شاید یکم دیر بیاد. اون امشب تو انجمن مراسم داره. وسیم من که مشکلی ندارم، اما بابا هیچی نمیگه. حتی این بهترین فرصته. شاید اگه بابا خدمت تو ببینه دلش باهات نرم بشه. باید تلاش کنی دل پدر شوهرتو به دست بیاری. تو همیشه مراقبش باش. اگرم حرفی زد تو ساکت باش و گوش کن. یه روز بالاخره از این کارش پشیمون میشه. چقدر درد میکنه. خدا را شکر بعد از این همه سال زندگی مشترک احساس کردی که سرم درد میکنه. چقدر دستان نرم و ضعیفه. خیلی خوبه، خیلی خوبه. تموم درد از بدنم پر کشید و رفت. بابا منم. تو
تو اینجا چی کار میکنی؟ من براتون دارو این شیر گرم آورده بودم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. جاوید، دیشب خیلی راحت خوابیده بودی. من ساعت 2 شب برگشتم ولی تو داشتی خواب میدیدی. خواب کیو میدیدی حالا؟ سرم درد میکرد، قرص خوردم، خوابیده بودم. این خدمتکار کجاست؟ بگو چایی بیاره. چایی میاد الان. این شعر خدمتکارا رو مرخص کرده. میگفت من تمام روز از بیکاری خسته میشم، واسه همین از این به بعد به کارم میرسم. ببین جاوید، الان لطفاً دیگه عروسو اذیت نکن. خیلی دختر خوبیه، من خوشحالم، پسرمون خوشحاله. فقط یکی تویی که هنوز قبولش نکردی. صبح بخیر دخترم. وسیم چرا اینقدر زود رفت؟ راستش تو بندر وسایل اومده بود، واسه همین رفت. خانم جون، شما فراموش کردین که 1 هفته تو هر ماه باید بره بندر تا به کارا برسه. بابا الان سردردتون چطوره؟ سردرد؟ آره، بد نیست. ببینم تو امروز خونه ای یا باید بری جایی؟ خدا رو شکر امروز مراسمی ندارم. چند روزی بود که میخواستم برم آرایشگاه ولی نتونستم برم. یه برنامه‌ای همیشه پیش میومد، نمیتونستم برم. زود برمیگردی یا دیر میای؟ اگه برم که هم موهامو درست میکنم، هم پاکسازی صورتمو انجام میدم، مانیکور و پدیکورم شاید انجام بدم. چرا میپرسی با من چی کار داری ها؟ اگه کاری هم داشته باشم مگه تو برنامه‌تو تغییر میدی؟ فکر کنم هنوز حالت خوب نشدی. وگرنه هیچ وقت این حرفو نزده بودی. معذرت میخوام. من میرم لباستون بیارم. الان لباستون کثیف شده. نه الان میارم. آخه ببین چقدر دختر خوبیه. درست مثل بچه ها مراقبته. لباستون آوردم. مامان گفته بودن که این لباس مورد علاقتونه.
من تا دیروز ازت خوشم نمی اومد. بله. میدونی اگه من قبولت نکنم باید از اینجا بری. اگه تو میخوای که برای همیشه توی این خونه به عنوان همسر وسیم بمونی، باید منو هم قبول کنی دختر جون. شما دارین چی میگی؟ دیگه این حرفو ازت نشنوم. سکوت برات بهترین گزینه است. اگه من ازت راضی نباشم باید از اینجا بری. تو باید منو همون طوری که وسیمو قبول کردی قبول کنی. سکوت برات بهترین گزینه است. اگه من قبولت نکنم باید از اینجا بری. تو که آبروی ما رو بردی و فرار کردی، اما دوباره اینجا بر نگرد، وگرنه بابات و داداشت تو رو در جا میکشن. چی شده ایشل؟ خوب به نظر نمیرسی. نه خیلی هم خوبم. چی شده؟ بابا دعوت کرده؟ نه بابا، چرا منو دعوا کنی؟ داری حرف دلتو از من پنهون میکنی؟ خب بگو چی شده ایشل؟ جون من بگو چت شده؟ من خیلی احساس بدی دارم که اینو بهت میگم، اما چی؟ من فکرشم نمی کردم که بابا به این چشم بد نگاه کنی. ایشون امروز تلاش کرد که دست منو بگیره. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شو داد، به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن. وسیم، من فکر میکردم که نمیتونیم خونه جدا زندگی کنیم. منظورت چیه؟ من نفهمیدم. منظور من اینه که ما نمیتونیم تو خونه‌ای باشیم که اونجا هیچکی نباشه و فقط من و تو باشیم. ایشل، تو این خونه مگه به جز من و تو کی هست؟ بابا که تو دنیای خودش غرقه و مامانم که همیشه بیرونه. من تو این خونه به دنیا اومدم. از هر جای اینجا خاطره دارم. بابا راجبت چی فکر میکنه؟ این که پسرشو ازش دور میکنی. برای همینم جای نمیریم و همینجا میمونیم.
آره خدا مهربونه. میبینم. باشه خداحافظ. جالبه. این چاییه که تو دم میکنی خوردنش یه لذت عجیبی داره. وسیمم که امروز رفت. امروزم به حرفت گوش نکرد. صبحونه رو که حتما براش درست کردی؟ بله. بیار چای رو بیار. بیار چای رو بده. بیار عزیزم. توش یه ذره شکرم بریز. تو چرا ازم میترسی؟ من که آدم خار نیستم. بیا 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 بشین اینجا. بیا بشین کنارم. بشین. بابا لطفاً. چند بار بهت گفتم که دیگه به من بابا نگو. من بهت گفته بودم برای اینکه تو این خونه قبولت کنم فقط یک گزینه هست. اونم ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. وسیم؟ بله بابا. در این جایی میرین؟ آره بهتون گفته بودم واسه یه هفته میریم اسلام آباد. اونجا یه جلسه ای دارم، اونم برگزار میکنم و چی؟ و اینکه فکر کردم ایشل بدون من تو خونه دلتنگ میشه، واسه همین اونم میبرم. هم به جلسه کاریم میرسم، هم ماه عسلمون میشه. ببین وسیم، من تموم عمرم تجارت رو طبق اصول تجارت پیش بردم. واسه همین ماه عسل تو بذار برای یه وقت دیگه. بابا مشکلی پیش نمیاد. اون یه هفته ایشل خونه دوستش میمونه. قول میدم که واسه یه جلسه مشکلی پیش نیاد. حرفای الکی نزن. من زندگیمو طبق اصولم پیش بردم. این درسته که من بازنشسته شدم ولی قوانین کار و تجارت رو فراموش نکردم. این ممکن نیست که بتونی کسب و کار و عشق و عاشقی رو همزمان با هم داشته باشی. باشه بابا، هرچی شما بگین. ببینی شل، فقط حرف یه هفته است. من زود میرم جلسه رو برگزار میکنم و برمیگردم. تا اون موقع تو هم منتظرم باش. باور کن بابا هم اصلا نمیذاره خسته شی. اون انقدر قصه و داستان داره تعریف کنه که تو اصلا فرصت نکنی یاد من بیفتی. خب من دیگه میرم. مواظب خودت باش.
برای اون کار اجتماعی که میرین میشه منم باهاتون بیام تو انجمنتون عضو شم؟ دخترم ما که گیر افتادیم ولی نمیذارم تو گیر بیفتی. مامان من از خونه نشستم خسته شدم، لطفا منو با خودتون ببرین. دخترم اگه وسیم بفهمه که من تو رو قاطی این کارا کردم اون خیلی ناراحت میشه. وسیم اون اوایل با این کارا و فعالیتم مخالف بود، اما من چی کار میکردم؟ پدر شوهرت اکثر وقت خارج از کشور بود و من برای پر کردن وقتم باید یه کاری میکردم، مگه نه؟ خب مامان وسیمم درست مثل باباش کار میکنه، من تنهایی چی کار کنم؟ عزیزم اون که هفته بعد داره میاد، اون نمیتونه خیلی از خونه دور بمونه، من اونو خوب میشناسم. حالا تو عضو این خانواده‌ای و این سفر دور از تو برای اون خیلی سخت‌تر میگذره. الو؟ بله عزیزم، میام. ای بابا اومدم دیگه، دم درم اومدم، همین الان اومدم. وقتی کسی یه زن خوشگل مثل تو داشته باشه به جای کار و بار همش به فکر زنشه. بدون تو روزا خیلی سخت میگذره. نیازی نیست الکی چرب زبونی کنی. دارم راست میگم عزیزم. بدون تو به هیچ چی فکر نمی کنم، اما شریکم داره معطل میکنه. وسیم من خیلی میترسم. از چی؟ تو این خونه مارمولک خیلی زیاده، من خیلی میترسم. نیازی نیست بترسی، کافیه به بابا بگی تا بیرونشون کنه. چه اجازه‌ای؟ شاید 3-4 روز بیشتر بمونم، چون هنوز قرارداد رو امضا نکردیم. بعدشم تو رو محض رضای خدا هرچی ازم میخوای بخوام این کارو نکن، لطفا فردا برگرد. من دیگه نمیتونم تحمل کنم وسیم. الان چه وقت خاموش شدن بود؟ آبروی منو که جلوی همه بردی. من عمدن این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. خیلی داره تلاش میکنه، ولی ببینم تا کی میتونه اینجوری پیش بره. من یه روزی بهت ثابت میکنم پسرم که دختر فراری قابل اعتماد و پاک و معصوم نیست. مارمولک چی شده؟ مارمولک اونجا مارمولکه. مارمولک؟ ببینم اون کجاست؟ اینجا که نیست. من خودم دیدم که اینجا مارمولک بود. شاید بوده ولی الان نیست. دنبال چی میگردی؟ گوشی؟ تا وقتی وسیم برگرده این گوشی تو پیش من میمونه و اگه خواستی جلوی تبسم دهن تو واکنی اینو به یاد داشته باش که اون خودش از موهات میگیرت تو از این خونه پرتت میکنه بیرون. نه من به هیچکی چیزی نمیگم، اما لطفا گوشیمو بدین. حالا چرا انقدر دور بایستادی؟ انگار من میخوام تو رو بخورم. بیا نزدیک. خب بیا گوشی تو بگیر، بیا. گله و شکایت با نزدیک اومدن دور میشه، اینجور با فاصله وایستادن از بین نمیره. لطفا دستمو ول کنی، دستم درد گرفت، لطفا. کافیه. بذار این فاصله دیگه از بین بره. به من نمیتونین زورگویی کنین. تا وقتی تو اینجوری
بخوای مثلا از من خودتو دور نگه داری، بالاخره یه روز چهره واقعی تو نشون میدی و گیر میافتی. از خونه فرار میکنی و پسر منو به دام میندازی. پس هر کاری ازت برمیاد. من هر حرفتون رو قبول میکنم، اما اینجوری نه. پس چجوری؟ اینجوری به زور نه. باشه، به زور کاری نمی کنم. ولت کردم. تا فردا به هم فرصت بدین. حتما یه زرنگ بازی در میاری. نه، من به هیچ کس چیزی نمیگم. پس چرا زمان میخوای؟ من خودم رو خیلی خوب آماده میکنم. براتون غذای خوشمزه درست میکنم، با هم غذا بخوریم. بعدش آها فهمیدم. باشه. این حالا چه نیازی بهش هست که بخوای به وسیم زنگ بزنی؟ مگه فردا نمیخوای براش غذا درست کنی ها؟ به امروز مثل فرشته ها شدی. اوه، این همه غذا. من باورم نمیشه که تو این همه غذا درست کنی. چه نیازی به این همه زحمت بود برای من؟ بهتون گفته بودم نه؟ هر کاری کنم از ته دلمه. پس این یعنی از امروز دل تو مال من شده نه؟ کاملا. ببینین چقدر غذاهای خوشمزه‌ای براتون درست کردم تا که هر دومون کنار هم بخوریم. راستش من نمیدونستم اینقدر رومانتیک هستی. نه خیر، میدونستین. واسه همین منو ول نکردین. ببخش عزیزم، من تو رو اشتباه درک میکردم، ولی تو خیلی خوبی. عزیزم، به خاله هیچ وقت عزیزم گفتین؟ اینا رو بیخیال. شما زود غذاتون رو بخورید. من نمیخوام که شما رو از غذا خوردن بندازم. به من میگی زود غذاتو بخور و تو خودت اینقدر ملایم رفتار میکنی؟ رفتار ملایم منم میبینین. به چقدر دستپختت خوشمزه است. چقدر جالبه نه؟ آدم با چشیدن طعم غذا یادش میره که یه روزی باید طعم مرگم بچشه. حالا با داشتن یه همچین زندگی چرا حرف از مرگ میزنی؟ اگه در طی همین حرفا مرگ به سراغتون بیاد چی؟ این چه حرفیه میزنی جونم؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چی شد؟ نفسم داره بد میاد. نفستون داره تنگ میشه نه؟ واسه چند لحظه دیگه اذیت میشید، بعدش قلبتونم از تپش وای میسه. چی ریختی تو غذا؟
کرده بودی. واسه خلاص شدن از این نگاه هیزتون همه یه راهو داشتم، بکشم یا بمیرم. مامان بزرگم میگفت. بعدش چی بشه عزیزم؟ رانی فرار کرد و اومد تو رو تو آغوشمون گذاشت. رانیو کسی نجات نداد. آبرو به یه تار مو بنده. وقتی به خطر بیفته باید هر کاری واسه نجاتش کرد. یعنی چی؟ آدمای نجیب حتی جونشونم برای نجابتشون میدن. تو چی کار کردی؟ تو زندگی ما ازم گرفتی. تو پسرم ازم دزدیدی. خدا لعنتت کنم. ایشل، غذا رو تو درست کرده بودی ایشل؟ یعنی تو مارمولک رو ندیدی؟ وقتای دیگه که اونا رو دیوار میدیدی جیغ میکشیدی. باشه ناراحت نشو. خدا بهت زندگی جدید بخشیده. زندگی جدید تو تبریک میگم. से यार तू मेरे इश्क दा निकले आ बेवफा तू अखा किसे होर नाल DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.